ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने. به عمه گفتین که من تصادف کردم؟ اون نیومد؟ پسرم فعلا سوپتو بخور. مامان من دارم ازتون سوال میکنم. اما من نمیخوام چیزی بهت بگم. ولی چرا؟ هارون الان همه وجودت زخمیه پسرم. نمیخوام یه زخم جدید بهش اضافه بشه. مگه عمه چی گفت؟ بر اون مرد زنده ای تو مهم نیست. و هانی؟ تو واقعا هنوزم منتظر جواب اونی؟ آره مامان، میخوام بدونم. اون گفتش که کدوم هارون؟ اینو هانی گفت؟ اون خیلی چیزای دیگه هم گفت. مامان میخوام بدونم. فکر کردم بشنوه تصادف کردی خیلی نگران بشه. بودو میاد اینجا. اما چی مامان؟ لطفاً بهم بگین اون چی گفت؟ اگه تو نتونستی منو درک کنی پس هیچکی نمیتونه درکم کنه. حرفای اون قلبمو شکوند. هیچ میدونی چه حرفایی بهم زد. بهم گفت تو بی احساسی، تو خیلی خودخواهی. تازه گفت خوب شد این بلاها سرت اومد. اون حتی پیوندی یادش نیست که ما با چه شوق و ذوقی گره زدیم. پسرم اون خیلی چیزای دیگه به من گفت. منم فقط شنیدم. بعد بهش گفتم هارون من الان از دم مرگ برگشته و اون گفت به من ربطی نداره. تو که میگفتی اون خیلی دوست داره هارون. کافیه مامان، دیگه نمیخوام چیزی بشنوم. نمیخواستم ناراحتت کنم پسرم. حتی نمیخواستم این حرفا رو بهت بگم. اما تو همش منتظری که اون بیاد چشم انتظارشی. راستش واقعیت منو اذیت میکنه، ولی در عوض از اذیت‌های آینده نجاتمون میده. اینطوری بهتر نیست؟ با گذر زمان به واقعیت عادت میکنی. باشه؟ هارون، منم دلمو فهموندم که هر اتفاقی ممکنه بیفته. میدونی که نه افراط نه تفرید. تو کیا جانے تیرے بن جی نہ سکیں گے, تو کیا جانے تیرے بن جی نہ پائیں گے, تو کیا جانے تیرے بن مر جائیں گے, تو کیا جانے تیرے بن مر جائیں گے, تو کیا جانے تیرے بن جی نہ سکیں گے, تو کیا جانے.
هنوز اسم اون آدمو یادته؟ اون آدمی که واسه پس گرفتن اموالش کلی واسه نقش بازی کرد و بازی داده، آره؟ الو هارون. تو چطور جرأت کردی با من تماس بگیری؟ هارون گوشی پیشم نبود. من باید حرف خیلی مهمی رو بهت بگم هارون. مامان شاینا که هست. هارون فقط تو میتونی اینو بهش بفهمونی. بهم میگه که من باید با آقا مقصود بریم به جهنم. هم تو همون آقا مقصودت. هارون میدونم از دستم عصبانی هستی. عصبانیتت هم کاملا بجاست، ولی یه دقیقه عصبانیت رو فراموش کن و به حرفم گوش بده لطفا. الان فقط تویی که میتونی بهم کمک کنی. تو چه رویی داری کنی؟ فکر میکنی که من به حرفت گوش میدم؟ خیلی دیگه حرف زدی. الان من حرف میزنم. نمیخوام با دختر بد نیت و بد زبونی مثل تو هیچ رابطه ای داشته باشم. واسه خودم متاسفم که تو رو انتخاب کردم. دیگه از این به بعد به من زنگ نزن. هارون من اصلا به علاقه‌ای ندارم. این زندگی خودت، خوشیای خودته. ما دعوا میکنیم هارون. ما بعداً در این مورد میتونیم حرف بزنیم، ولی لطفاً الان همه چی رو فراموش کن و به حرفم گوش بده. فقط تویی که میتونی بهم کمک کنی لطفاً. حتی نمیخوام از دهنت اسم خودم رو بشنوم. شنیدی یا نه؟ به حرفات گوش نداد نه؟ من بی انتها دوستت داشتم. جواب دوست داشتن رو باید با دوست داشتن داد، مگه نه؟ من نمیخوام با دختر بد نیت و بد زبونی مثل تو هیچ رابطه ای داشته باشم. واسه خودم متاسفم که تو رو انتخاب کردم. مقصود، من به خانواده دختر چی جواب بدم؟ اونا تاریخ عقد رو میخوان. ما در هر تاریخی که براتون مناسبه خودتون تعیین کنین. من که میگم برای یک شنبه بعد حرف بزنین. فقط قراره که عقد کنیم دیگه. الهی که همیشه سلامت باشی، الهی که همیشه شاد باشی و خوشحال، الهی که روی پسرتو ببینی. منم نوام. خاله ممتاز. وا، چی شده دخترم؟ چی شده؟ خاله جون، من خیلی آدم بدیم. شما از من خیلی بدتون میاد، حتی از من متنفر هستین. حالا چی شده؟ اینو بگو. همه بدیام یه طرف، ولی یه چیزی مشخصه. عشق من به مقصود واقعی بوده. واسه همینم اجازه دادم زن دوم بگیره. ولی یه حرف کوچیکمو گفتم قبول کنه، اما این قبول نمیکنه. چه حرفی زنده داشت شاینا؟ شاینا بسه. دیدی خاله، نتیجه عشق و محبتمو. من فقط اینو میخوام که همه با هم یه جا زندگی کنیم. ای بابا، چرا حرفو میپیچونی؟ خب بگو ببینم چی شده. شاینا یالا پاشو برو تو اتاقت. والا من فقط اینو میگم که وقتی میخواد زن دوم بگیره، پس چرا اون حالی نباشه؟ چی؟ هانی؟ مگه این کجاش بده اصلا؟ راشده تو بگو این کجاش اشتباهه ها؟ من فقط اینو میخوام که هممون با هم و با آرامش تو این خونه زندگی کنیم. مگه چیز زیادی؟ مادر ولش کن، این عقلشو از دست داده. حرفای مزخرف داره میزنه.
شما اینو ولش کنین. شما به اونا بگین که بی خیال یک شنبه فردا همین فردا عقد میکنین باهاشون تماس بگیرین. زن احمق ساکت چی شو. گفتم؟ عقلشو از دست داده. شما اینو بفهمونین خاله ممتاز. خاله ممتاز شما با مقصود حرف بزنی. من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاق باز. چه هدفی میخوام داشته باشم خاله ممتاز؟ میدونین که من واقعا مقصود و دوست دارم و میخوام هانیم جلوی چشمم باشه. با بچه اونم دلم آرامش پیدا میکنه و شما هم به آرزوتون میرسی. و هارون؟ اون چی میشه زنداد شاینا؟ شما با رضایت هانی و انتخاب خودش نامزدش کردین؟ هیچ انتخابی در کار نبود. هانی من دختر حرف گوش کنیه خاله. من بهش در مورد هارون گفتم و اونم قبول کرد. بعدش حرف مقصود رو زدم و به این حرفم هم سرخم کرد. آره اون دختر حرف گوش کنیه. در ضمن چرا یه غریبه رو میخواین سرتون سوار کنیم؟ هممون با هم یه جا زندگی میکنیم دیگه. همه چی هم از هانی هم هست. و شما میتونین تحمل کنین داداش مقصود و شریک بشین؟ من به همه چیش فکر کردم و اینجا پیشتون اومدم. خاله جون فقط شما میتونین مقصود رو راضی کنین. من که میخوام عقد هر چه زودتر انجام بشه. آروم باشین زن داداش شاینا. میدونین که عجله کار شیطونه. بالاخره که یه روز ازدواج میکنین. پس چرا زودتر نباشه ها؟ چرا الان نه؟ مگه نه خاله جون؟ درست میگم نه؟ هانی چرا گریه میکنی؟ واسه مرگ کسی هم اینجوری اشک نمیریزن. من برای مرگم گریه میکنم چون که من دیگه مردم. فقط مونده که دفنم کنم. این چه حرفیه میزنی هانی؟ نکنه با هارون دعوات شده؟ کدوم هارون؟ وای خدا، مثل اینکه مشکلتون بدتر از این حرف هست. بذار من هارون رو ببینم باید جواب بده. چرا هانی عزیزم رو به گریه انداخته؟ دیگه تو این دنیا هیچ کس رو ندارم. هیچ کیو ندارم که گریه هم واسش مهم باشه. نه خیر هانی، اینجوری نیست. اگه مامان شاینا بفهمه اول از همه اون به دادت میرسه. حتی اگه طرف مقابل برادرزادش باشه. اون شما رو خیلی دوست داره. هیچ کی منو دوست نداره. هیچ کس منو دوستم نداره. حتی مامان و بابای واقعیم هم اصلا دوستم نداشتن. مامان من حتی از به دنیا اومدنم هم متنفر بوده. هیچ کس دوستم نداره. آخه چی شده هانی؟ باشه به من بگو چطوری کمکت کنم. تو برام زهر بیار. چی؟ بس کن دیگه مادر. شاینا که عقلش کلن از دست داده، الان شما هم که باهاش همدست شدی. آخه نمیگی مردم چی میگن؟ من اونو دخترم صدا میزدم اما الان اون دختره هیچ کس نیست. حرف مردم به درک. پسرم برو از یه عالم بپرس. وقتی خداوند خودش من نکرده حرف مردم چه معنی میده؟ هر کی هم پرسید آیه قرآن و وردار بهش نشون بده.
نه من نمیتونم قبول کنم مادر. قبول نمی کنی؟ اون موقع که با طوایف بودی هیچ اشکالی نداشت. مادر اون موقع از مردم نمی ترسیدی؟ شاینا چی؟ شاینا که خودش رضایت داره. پسرم زندگی داره بهت فرصت جدید میده. این برات پادشاهیه. ببین هم ثواب کردی هم خرما گیرت اومده. اما مادر اون خیلی سنش کمه، واقعا منطقی نیست. وقتی اون با بزرگ بودنت هیچ مشکلی نداره اون وقت تو چرا نگرانی؟ تو چرا حساب کتاب میکنی؟ اینو کی بهتون گفته؟ شاینا گفت. شاینا خودش رضایت داره، برای همین منم قبول کردم. تو بیا اینجا. وای مادر. دکتر گفت تا 1-2 روز دیگه از بیمارستان مرخص میشی. مامان فکر کنم خیلی زیاده روی کردم. در مورد چی؟ با هانی باید به حرفاش گوش میکردم. نمیدونم چرا اونقدر گریه میکرد. کدوم هانی؟ اون خیلی زیاد آشفته بود مامان. نمیدونم چی میخواست بگه. من عصبانی بودم و توجه نکردم. تو واقعا هنوزم به فکر اونی؟ دختری که باهات این کارو کرد؟ مامان موضوع به فکر بودن نیست. به نظرم از یه چیزی بیخبرم. باید خودم یه کاری کنم. باید با عمه حرف بزنم. این بیمارستان منو کی مرخص میکنه؟ همین الان گفتم پسرم، 1-2 روز دیگه. آها. مامان هانی با اعتماد به نفس هست، جیتون هست، اما بیادب نیست. من هیچ وقت پیش کسی التماس نکردم، پیش پای کسی نیفتادم. این موضوع رو کی بهتر از شما میفهمه؟ قبول کنین دیگه، به صلاح هممونی. همینطورم مسئله خونه تو خونه میمونه. خاله ممتازم خوشحال میشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. از همه مهمتر شما آرزوی پسردار شدنتونم برآورده میشه. خب مهمترین مسئله رضایت من بود. وقتی من راضیم پس شما چه مشکلی دارین آخه؟ حرفای الکی رو ول کنین، بذارین بره مقصود. قبول کنین لطفاً، به خاطر من. अब तू ही बता दे कैसे जीना है, सिखा दे बेवफा ही बना दे मुझे कोई बदला दे. حالت خوبه؟ خودتو به چه حال و روزی انداختی؟ حداقل لباستو عوض کن. با عوض کردن لباسم تقدیرم عوض نمیشه. ولی با دعا و تلاش سرنوشت آدم عوض میشه. مثل مامان بزرگ که امروز خوشحاله. بالاخره بعد از سالها به آرزوی قلبیش میرسه. یعنی چی؟ بابا برای عقد راضی شده.
همه دارن آماده میشن که برن اونجا. اونجا کجاست؟ همونجا که مامان بزرگ رفت خواستگاری. و مامان شاینا؟ اون که تو آشپزخونه با مهتاب بود. یعنی الان همه واسه عقد رفتن؟ نمیدونم، تا الان که باید رفته باشن. راستش کسی به من چیزی نگفت، منم چیزی از کسی نپرسیدم. هانی خانم، شاینا خانم این لباس رو فرستادن که بپوشین. چه لباس خوشگلیه. تو هم با مامان بزرگی نمیری؟ هانی خانم باید کجا بره؟ ایشون که همیشه همینجا میمونن. هانی خانم زود لباساتون رو عوض کنین، جناب عاقد قراره بیاد. جناب عاقد؟ شما یه جور تعجب میکنین انگار اصلا نمیدونین. نه واقعا چیزی نمیدونم. آقا مقصودمون دارن با هانی خانم عقد میکنن. چه خبره؟ تو اینجا چی کار میکنی چندی؟ تو که باید پایین با مامانینا از طرف دومات باشی نه؟ برو دخترم، دیگه بعد از عقد دیدن هانی بیا باشه. مهتاب برو ازشون پذیرایی کن. چشم. حاضر شو عزیزم. نه مامان، به هیچ وجه. منو مسخره مردم نکن هانی. پایین همه منتظرتن. هیچ کس واسه من مهم نیست. من این کارو نمی کنم. فقط میخوام از اینجا برم. دیگه نمیخوام با شما زندگی کنم مامان شاینا. میخوام برم پیش مامان بابای واقعیم زندگی کنم. پیش مامان بابات میخوای بریاره؟ اون مامان بابایی که واسه پول تو رو تو بغل ما انداختن؟ شما هم که الان میخواین اون بها رو جبران کنم. بس بهتر نیست برم پیش همون مامانی بمونم که حداقل منو دختر واقعی خودش میدونه. اگه در مورد جبران بها حرف میزنی پس گوش کن. آره من بهاشو میخوام. من همیشه اشتباه کردم هانی و همیشه فریب خوردم. من فکر میکردم تو این دنیای بزرگ فقط تویی که میتونی درکم کنی. به خاطر من جونتم میدی، چون من به خاطر جونمو میدم. و جان عاقد اومدن. نه مامان شاینا. یالا اینو بگیر. حاضر شو بیا. مامان شاینا. अब तू ही बता दे कैसे जीना है, सिखा दे बेवफा ही बना दे. مبارک باشه. زنده در شاینا، شما خیلی ادعاهای بزرگی داشتین. خب کجا شد اون لباسای گرون قیمت و سرویس طلا؟ من که هیچی نمیبینم. حداقل یه شال قرمز سرش میکردی. عروس جدید گیرتون اومده خاله ممتاز. بقیه چیزا هم گیرتون میاد.
راشده تو هم سنددش جدیدی پیدا کردی و هر چقدر میتونی خوشحال باش. چرا خوشحال نباشم؟ هرچه هوس و آرمان دارم حتما انجام میدم. چطور مامان؟ انشاءالله انشاءالله. زنده شاینا، حداقل هانی رو در آغوشتون بگیرین و بهش تبریک بگین. همه چی فداش کردم. یه تبریک گفتن دیگه چیه؟ بگو ببینم خوشگله. یعنی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. بیا با هانی آشنا میشیم. بریم. نمیخوام برم. چرا؟ همینجوری. شما چیکار کردی شاینا خانم؟ خدا رو شکر بالاخره یکی ازم سوال پرسید. کار خوبی کردم مهتاب. دنیا پر بود از دخترای رنگارنگ، ولی شما دختر بزرگ شده خودتون رو مقابلتون قرار دادین. همین سوء تفاهم همگیتونه. هانی هیچ وقت نمیتونه مقابلم قرار بگیره. من کلی با فکر و دقت زیاد این تصمیمو گرفتم. خانوم به آدما چه اعتمادیه؟ اگه دختر دیگه ای بود شاید منم همین فکر رو میکردم. اما افسار هانی دست خودمه. من خیلی خوب میدونم که افسار رو چه وقت رها میکنن و چه وقت محکم سفتش میگیرن. مقصود کجاست؟ ایشون که بیرون رفتن، هنوز نیومدن. و هانی؟ ایشون تو اتاقشونن، نه غذا خوردن نه آب. این چه وقت خونه اومدنه؟ چی شده مادر؟ چرا هنوز بیدارین؟ خیر باشه. پسر مگه تو فراموش کردی؟ امروز عقدت بود. خب حالا که چی؟ یعنی چی؟ عروس تو اتاق نشسته منتظر توه. باشه مادر، ما که فعلا هنوز عقد کردیم. منظورت از هنوز عقد چیه؟ پسرم مهمتر از عقدم هست؟ بقیه‌اش هم که رسم و رسومای دنیاست. مگه تو پسر 18 ساله‌ای مراسم بل و برون و حنابندون برات بگیرم؟ من مستقیم مراسم عقد رو گرفتم و عروس برداشتم و بردم خونم. اون پسرم مهمترین عقده. عقد خیلی چیز مهمیه. دلت نرم میشه. شاینا رو فراموش کن. اصلا به اون هیچ فکر نکن. فقط به این فکر کن که اون از این به بعد همسرته. این که چیه و از کجا اومده اصلا مهم نیست. آخه مادر من چطور میتونم؟ منظورت از چطور چیه؟ عقد که خجالت نداره. وقتی خداوند متعال این تقدیر تو رو برات نوشته، آخه ما کی هستیم که بخوایم با اون مخالفت کنیم؟ آخه چطور میتونیم رضایت نداشته باشیم؟ پس خوشحال باش و خدا رم خوشحال کن. بیا بریم مادر. بیا بریم.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. وقتی تو از ته دلت راضی نبودی پس چرا بله را گفتی؟ چون که همه راه‌ها به روی من بسته بودن. هارون رفت؟ بهت قول داده بود ولی فرار کرد. کدوم هارون؟ من هارون نامی رو نمیشناسم. این که خیلی عالیه. به من بگو تو که راضی نبودی پس چرا مخالفت نکردی؟ شما هم راضی نبودین. من فقط به خاطر شاینا. باشه دیگه بس کن دیگه، گریه نکن، لازم نیست گریه کنی، تمومش کن. آروم باش، لازم نیست گریه کنی، نگران هیچی هم نباش، بگیر راحت بخواب استراحت کن. مامان چقدر روغنش زیاده. شکرشم. واقعا این همون ضرب المثله، دهنش روغن و عسل. خیلی خوب، نوش جونتون، بخورین. صبح بخیر مادر. به به، صبحت بخیر شازده دومان. پسر عزیزم اومد. پسر رو ببینم و نوم رو بغل کنم. حرف زدن مامان بزرگو میبینین؟ از پسر مستقیم به نوه رسید. در ضمن قیافه تو چرا تو همه؟ بخور، حلوا بخور. هانی رو هم با خودتون می آوردین. زندای شاینا مگه میذاره بیاد؟ منظورم اینه که زندایی عادت نداره بدون اون باشه. دختر کی میتونه مانش بشه؟ ها؟ اون عروس منه و درخشش این خونه. راشده یه صبونه مفصل درست کن، خودم میخوام برای عروسم ببرم. منم باهاتون میام. آره حتما بیا. کجا داری میری؟ اول صبونتو بخور بعد آمادش کن. یه وقت میگه صبونتو بخور، یه وقت میگه سینی حاضر کن. بسه مادر، بسه، برای من درست نکنین. هانی عزیز دلم، این کار فقط از تو برمی اومد، کس دیگه نمیتونست انجام بده. چیزی نمیگی؟ مقصود خیلی خوبه، فقط شرایطمون خوب نبود. هانی من خیلی دوست دارم. اگه بعد مقصود برای کسی خودمو باید فدا کنم، اون فقط تویی.
هیچکی بیشتر از من نمیتونه دوستت داشته باشه. شما منو دوست داشتین، بهای اونم به دست آوردین. من الان نمیدونم با چه اسمی صداتون بزنم. بابا آدم خیلی خوبیه. بابای همه آدمای خوبیه. فقط من اون مهره شطرنج بودم که همه ازش استفاده کردن. नहीं तोड़ते दिल जोड़ के तू क्या जाने तेरे बिन मर जाए. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.